جنگنده آزمایشی سوخو 47 برکاوت شاید یکی از جذاب‌ترین هواگردهای روس‌ها سوخو 47 باشه. پرنده سیاه با بالی رو به جلو که البته هرگز عملیاتی نشد. با وجود تمامی عنوانها و تیترهای عوام‌پسند در بسیار از مجلات سایت‌های علمی، ولی واقعیت اینه که سوخو 47 هرگز قرار نبود عملیاتی باشه و تنها یک اثباتگر فناوری بود. ریشه بال رو به جلو در روسیه حتی به پیش از جنگ جهانی دوم برمیگرده. در دهه 1970 آزمایشاتی نشون داد که چنین بالهای چالاکی بالا از جمله در ارتفاع پایین رو به همراه داره و در سال 1983 نیروی هوایی شوروی خواهان ساخت یک پرنده آزمایشی با چنین بالهایی برای برآورد پیچیدگی‌ها و کارایی طرحی با بال رو به جلو شد. طرح جدید S-37 نام گرفت که با فروپاشی شوروی نیز برای مدتی رها شد. سوخو در دهه 1990 این طرح را ادامه داد تا اینکه نخستین نمونه در 25 سپتامبر سال 1997 اولین پرواز خود را انجام داد. تا پایان سال 1997 چندین پرواز انجام داد، ولی دچار مشکلاتی در زمینه لرزش زیاد شد و برای چندین ماه زمینگیر شد تا اصلاحاتی روی اون انجام بشه. تا میانه سال 1999 این پیشنمونه 19 پرواز انجام داد و نشون داد که از نظر چالاکی کارایی فوق‌العاده بالایی داره. به صورتی که فرمانده وقت نیروی هوایی روسیه گفت این پرنده از F-22 یا هر جنگنده دیگر غربی چالاک‌تره و به صورت کلی ویژگی‌های پروازی از خود نشون میده که تا اون دوران دیده نشده بود. در سال 2001 پرنده جدید با نام سوخو 47 معرفی شد و تلاش شد که این پرنده توسط نیروی هوایی روسیه به عنوان یک نسل پنجم به خدمت گرفته بشه. ولی در همون سال برنامه پاکواتی 50 در روسیه بر اساس سوخو 47 کلید خورد و از این رو سوخو تنها تلاش کرد تا سوخو 47 را به عنوان یک نمونه ارزانتر و مکمل جنگنده پاکوا به نیروی هوایی پیشنهاد کنه. ولی در نهایت نیروی هوایی تمرکز خود را روی سوخو 35 برای همان نسخه ارزانتر و مکمل گذاشت. سرانجام در سال 2002 رسما اعلام شد که سوخو 47 به عنوان یک اثباتگر فناوری در زمینه مواد کامپوزیت و سامانه هدایت دیجیتال با سیم برای تکمیل پروژه‌هایی چون سوخو 35 و پاکوا به کار خواهد رفت. اگرچه تا چند سال همچنان سوخو امید داشت که این پرنده رو تولید کنه. سوخو 47 که با نام برکاوت شناخته میشه یک جت دو موتوره با 2 سکان عمودیه که به نوعی از خانواده سوخو 27 به حساب میاد. بدنه ترکیبی از آلومینیوم و تیتانیوم و در برخی موارد مواد ترکیبیه و دارای بالهایی با زاویه منفی رو به جلو با زاویه 70 درجه بوده که نیروی بالابرندگی بسیار خوبی تولید میکرد تا اونجایی که باند مورد نیاز برای برخاست برکاوت 40% کمتر از سوخو 27 بود و طول باند برای فرود رو نیز کاهش یافته بود. شکل بال در کنترل زاویه حمله بسیار مؤثر بود و سوخو 47 طی مانورهای انجام شده حتی به زاویه حمله 120 درجه بدون از دست دادن کنترل خود رسید که این رقم برای اکثر جت ها زیر 30%. سوخو 47 به عنوان یک شکاری توان فوق‌العاده‌ای در رزم هوایی داگفایت داشت چون میتونست به سرعت دماغه خودش رو به طرف هدف بگردونه بدون اینکه مانور خاصی داده باشه. همچنین در برخی از نقاط سطوح شیبدار سوخو 47 برای اولین بار روس‌ها از مواد جاذب امواج رادار استفاده کردند. این یک آزمون بزرگ تجربه ارزنده بود چون که روس‌ها این چنین متوجه شدند که تا چه اندازه میتونن با پوشش تنها برخی از نقاط بدنه بدون استفاده گسترده از مواد جاذب و یا شکل هندسی سطح مقطعی رو کاهش بدن که این آزمایش بیشتر بعدها در سوخو 34 به کار اومد. سوخو 47 از 2 دستگاه موتور توربوفن دیسی بهره می‌برد. موتور دارای قدرت 18700 پوند بدون پست‌سوز و 32000 پوند با پست‌سوز بود. سوخو 47
دیوار صوتی رو نیز شکست و به صورت عملی به سرعت 1.6 ماخ رسید، ولی فراتر از این نرفت. روی اون رادار سوخوسی یعنی رادار باروس رو نصب کرد. سوخو 47 دارای 2 دهلیز با درپای جمع شونده در زیر بدنه میان دو بال بود. این دهلیز برای حمل سلاح کاربرد داشت و دست کم تا جایی که مشخصه تنها جایگاه حمل سلاح سوخو 47 بوده و این پرنده زیر بالهاش هیچ سلاحی حمل نمی‌کرد، ولی احتمالاً اگر وارد خدمت می‌شد چنین توانی پیدا می‌کرد. این پرنده روی کاغذ میتونست تا 6 موشک آر-77 یعنی 3 موشک در هر دهلیز رو حمل کنه. ولی برخلاف لیست بالا بلندی که از سلاح‌های این پرنده در منابع مختلف اومده، این پرنده هرگز سلاحی رو شلیک نکرد، حتی طی مراحل آزمایش. در کل اگر سوخو 47 وارد خدمت میشد، جنگنده چالاکی از آب در می اومد، ولی دست کم از نظر الکترونیک، برد و یا تسلیحات چیز زیادی برتر از سوخو 35 نبود، اگرچه سطح مقطعیش بسیار پایین‌تر بود. در مجموع تنها یک پرونده سوخو 47 ساخته شد که چند سالی دیگه پرواز نمی‌کنه. مشخصات کلی: طول سوخو 47 15 متر و 16 سانتی متر، ارتفاعش 6.3 متر، وزن خالیش 16375 کیلوگرم، بیشترین وزن برخاستش هم 35 تن بود. سوخو 47 از 2 دستگاه موتور توربوفن DC با توان 18700 پوند بدون پس‌سوز و 32000 پوند با پس‌سوز بود. بیشترین سرعت این جنگنده 1.6 ماخ، برد انتقالیش 3300 کیلومتر و سقف پروازیش 18000 متر بود. نظر شما در مورد سوخو 47 چیه؟ لطفاً برامون کامنت کنید. در ضمن ویدیوهای پیشنهادی ما رو هم از دست ندید.